بسم الله الرحمن الرحیم. دانش آموزان عزیز سلام. خب در آموزش قبلی رو اگر دیده باشیم در مورد فصل ششم یعنی شمارش برای دانش آموزان عزیز پایه دهم صحبت کردم. خب همونطور که قولش رو دادم گفتم که این جلسه چند تا مثال حل میکنیم تا قشنگ اصل جمع و اصل ضرب رو متوجه بشیم که چجوری استفاده میکنیم ازش. خب مثال اول گفته یک اتوبوسی دارای 8 مسافر است و در 5 ایستگاه متوقف میشود. مسافرین این اتوبوس به چند طریق میتوانند در ایستگاه ها پیاده بشن؟ خب اول از همه وقتی که شما سوالایی دارین که مثلا میخواین عدد درست کنین، مثلا عدد 3 رقمی، عدد 4 رقمی، هر چی، یا مثلا میخواین یک کد درست کنین، کد 2 رقمی، 3 رقمی یا هر رقمی، یا مثل اینجا که مثلا چند تا ایستگاه دارین، برای اینکه راحت تر بتونین حل کنین میایین مکان رو برای خودتون مشخص کنین. الان اینجا 5 تا ایستگاه دارن دیگه، درسته؟ پس من 5 تا مکان میکشم. این 5 تا ایستگاهی که میخواد اتوبوس من نگه داره و مسافرها پیاده بشن. خب حالا تو ایستگاه اول اگه نگه داره چند تا مسافر میتونن پیاده بشن؟ خب اتوبوس هم 8 تا مسافر داره دیگه، درسته؟ 8 حالت وجود داره که مسافر یک دونه مسافر پیاده شه، چون 8 نفرن دیگه، پس احتمال اینکه یک کدوم از اونا پیاده شن وجود داره، پس میشه 8 حالت. خب یه نفر پیاده شد تو ایستگاه اول، میره ایستگاه دوم که نگه میداره، یه نفر پیاده شده دیگه، پس یه نفر کم شده، 7 نفر میمونن. خب حالا تو ایستگاه دوم چند تا حالت دارم که میتونه افراد پیاده بشن؟ 7 تا حالت وجود داره، پس 7 نفر هستن که یکی از اونا دوباره میتونه پیاده شه، پس میشه 7 حالت. خب یه نفر اینجا دوباره پیاده میشه، یه نفر کم میشه دیگه، 6 نفر میمونن، پس ایستگاه بعدی 6 نفر یا 6 تا حالت دارم که افراد میتونن پیاده شن. خب دوباره یه نفر کم میشه، ایستگاه بعدی 5 نفر میمونه، ایستگاه بعدی 4 نفر میمونه. خب حالا اینجا نگاه کنین، از کجا بفهمیم اصل ضرب یا اصل جمع؟ این مرحله‌ایه دیگه کارمون، یعنی حتما باید مرحله اول انجام بشه که سراغ مرحله دوم برم، بعد برم سراغ مرحله همینطور تا مرحله پنجم. پس چون این کار من مرحله است، حتما باید یه مرحله انجام بشه، بعد برم سراغ مرحله بعدی. این میشه اصل ضرب، یعنی اینا رو کافیه که در هم ضرب کنیم، میشه جواب مورد نظرمون 8 ضرب در 7 ضرب در 6 ضرب در 5 ضرب در 4، که حالا جواب آخر هم به دست نیاوردین اشکالی نداره. اصل اینه که متوجه بشین از ضرب باید استفاده کنیم. خب مثال بعدی گفته یک ساختمان با 8 طبقه و 5 رنگ مختلف داریم. مثلا یه ساختمون دارن 8 تا طبقه داره، 2 3 همینطور تا اینجا مثلا طبقه 8، طبقه 8، اینجا هم طبقه 1. خب 5 تا رنگ مختلف داریم. گفته به چند طریق میتوان هر یک از این طبقات این ساختمان رو با این 5 رنگ رنگ‌آمیزی کرد؟ به چه شرطی؟ به طوری که هیچ دو طبقه مجاوری هم رنگ هم نباشن. خب مثلا الان اینجا طبقه اول رو من میتونم یکی از این 5 حالت رو انتخاب کنم دیگه، درسته؟ پس 5 تا حالت برای رنگ وجود داره. خب من یه رنگ رو انتخاب، مثلا به عنوان مثال رنگایی که داریم مثلا قرمز هست، آبی هست، سبز و سفید و سیاه. خب این 5 تا رنگ رو دارم مثلا. حالا من صورت مسئله نگفته، من به عنوان مثال اینجا حالا قرمز رو انتخاب کردم. خب یکی از حالت‌ها رو میتونم انتخاب کنم، 5 تا حالت دارم، پس اینجا 5 می‌نویسم. مثلا قرمز رو انتخاب کردم. خب برای طبقه بعد دیگه قرمز رو نمیتونم انتخاب کنم دیگه، چون گفته مجاور، اونایی که کنار هم، مجاور یعنی کنار، اونایی که کنار همن هم رنگی هم نمیتونن باشن، یعنی من برای طبقه دوم دیگه قرمز رو نمیتونم انتخاب کنم. خب اگه قرمز رو انتخاب نکنم چند تا حالت میمونه؟ 4 تا حالت میمونه. مثلا سبز رو انتخاب کردم. خب برای طبقه سوم من الان برای طبقه دوم سبز انتخاب کردم، برای طبقه سوم دیگه فقط سبز رو نمیتونم انتخاب کنم، دوباره میمونه 4 حالت. همینطور تا آخری میشه 4 حالت. درست شد؟ پس برای طبقه اول من 5 تا حالت هم میتونم انتخاب کنم، ولی برای طبقه بعدی دیگه چون یکی رو انتخاب کردم، طبقه بعدی نمیتونم اون انتخاب کنم، چون هم رنگ هم میشن اونایی که کنار همن. دوباره برای طبقه بعدی اونی که پایین رو انتخاب کردن دیگه نمیتونم. خب پس 8 تا طبقه بود دیگه، درسته؟ عدد اولم که 5 تاست، پس میمونه چند تا؟ 4. 7 تا 4 میمونه که در هم ضرب میشه. بعد اینجا هم اصل ضربه دیگه، درسته؟ چون
دوباره باز اینا همه مربوطن به هم، اینطوری نیست که من یک رو انتخاب کنم دیگه به اون یکی ارتباطی نداشته باشه. پس میشه اصل ضرب. خب میشه 4 ضرب در 4 ضرب در تا 7 تاست دیگه، درسته؟ چون کل طبقه من 8، ساختمون من 8 طبقه بود، یه دونه که 5 پس میمونه 7 تا 4. اینو میتونم بنویسم 5 ضرب در 4 به توان 7. خب مثال بعدی گفته در یک امتحان 4 گزینه‌ای با 10 سوال متفاوت اگر همه دانش آموزان به همه سوالا پاسخ بدن چند تا پاسخنامه متفاوت داریم؟ خب چند تا سوال دارم؟ 10 تا سوال دارم. خب پس 10 تا مکان باید بکشم دیگه، درسته؟ 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10. خب هر کدوم از سوالا، اینو برای سوال کشیدم، هر کدوم از سوالا 4 تا گزینه داره. از طرفی گفته دانش آموزان حتما باید به همه سوالا پاسخ بدن. اگر این جمله رو نمیگفت یعنی که یک دانش آموز ممکنه که به یک سوال پاسخ نده دیگه. پس میشه 5 حالتی، یعنی سوالش که خودش 4 گزینه‌ایه، یه گزینه هم میشه که دانش آموز میتونه جواب نده، پس میشه 5 حالت. ولی خب الان اینجا گفته همه دانش آموزا باید پاسخ بدن، پس میشه 4 حالت. برای هر سوال من 4 حالت دارم. پس اینجا میشه 4 حالت، اینجا میشه 4 حالت. سوال سوم من به 4 حالت میتونم انجام بدم، یعنی یا گزینه 1 رو انتخاب کنم، یا گزینه 2 رو، یا همینطور گزینه 3 یا 4. پس میشه 4 حالت که یکی از اونها رو انتخاب میکنیم. خب همینطور تا آخر همشون میشه 4. پس چند تا سوال بود؟ 10 تا. میشه 4 به توان 10. خب مثال بعدی، یک آزمون چند گزینه‌ای شامل 10 سوال 4 گزینه‌ای و 5 سوال گزینه‌ای که بلا و خیر هست. فردی قصد دارد به سوال‌ها به صورت تصادفی جواب بده. اون به چند طریق میتونه این کار رو انجام بده اگه مجبور باشه به همین سوال جواب بده. پس این می‌کنه اینجا هم باز چون گفته به همین سوال جواب بده، یعنی حالت‌هایی که برای جواب دادن وجود داره همینیه که تو سوال گفته، یعنی دیگه من لازم نیست حالت دیگه‌ای، یعنی حالت بی پاسخ موندن رو بهش اضافه کنم. خب چند تا سوال؟ 10 تا سوال 4 گزینه‌ای دارم، یعنی 10 تا، 1 2 تا 3 تا 10. این 10 تا. خب 10 تا سوال اولم 4 گزینه‌ای دیگه، یعنی هر سوالم 4 حالت میتونم جواب بدم. خب 5 سوال بعدی 2 گزینه‌ایه، یعنی یا بله است یا خیره. پس میشه اینجا 5 تا سوال دارم. پس این 5 تا که اینا 2 گزینه‌ایه. خب اگه به صورت ساده بخوام بنویسم میشه 10 بار 4 در خودش ضرب شده دیگه، میشه 4 به توان 10 ضرب در اینجا هم 5 بار 2 در خودش ضرب شده، پس میشه 2 به توان 5. خب اینجا هم از اصل ضرب باید استفاده کنم دیگه، چون باید همه سوالا رو جواب بدم. یعنی من حتما باید سوال 1 رو جواب بدم و سوال 2 وقتی که و داریم گفتیم که از اصل ضرب استفاده میکنیم. خب میریم با هم مثالای بعدی رو حل کنیم تا بیشتر اصل جمع و اصل ضرب رو یاد بگیریم. خب در ادامه مثال ها به این مثال میرسیم با پلاک هایی به صورت زیر که عدد دو رقمی سمت راست اونها از مجموعه آ انتخاب شده، یعنی اعداد 11 22 33 تا 99 و سایر ارقام از مجموعه B و حروف استفاده شده از مجموعه C انتخاب شده. چند ماشین رو میتونیم شماره گذاری کنیم؟ خب ماشین هایی که شماره گذاری میکنه به این صورت هستش، درسته؟ خب نگاه میکنم چند تا، اول گفتم که مکانا رو برای خودم مشخص میکنم. برای این عدد اول چند تا مکان دارم؟ 2 تا مکان دارم برای عدد اول. بعد یه دونه حرف دارم، این برای عدد. یه دونه حرف دارم، این یه دونه برای حرف. دوباره 3 تا مکان دارم برای عدد. دوباره عدد. خب یه دونه مکان دارم، اینو چرا یه دونه ای در نظر میگیرم؟ چرا؟ چون خودش گفته از مجموعه آ انتخاب میشه، یعنی که 22 با هم یه عدده، یا مثلا ممکنه 11 باشه، 33 باشه، این یک عدد حساب میشه، یعنی من دیگه رقماشو نمیخواد حساب بکنم، اینم یک دونه عدد برای مکان آخر. خب رقم اولم از مجموعه B انتخاب میشه دیگه. مجموعه B چند تا عدد داره داخلش؟ 9 تا عدد داره. پس من میتونم یکی از اون 9 حالت رو انتخاب کنم، یعنی 9 حالت برای من وجود داره. پس عدد اولم 9 حالت.
خب حالا تکراری هم اشکال نداره دیگه، ممکنه تکرار نباشه، مثلا اینجا هم 55 باشه یا 33 باشه، پس اینجا هم میشه 9 حالت. خب حرفم از مجموعه C باید انتخاب بشه دیگه. میخوام ببینم چند عضو داره. 1 2 3 4 5 6 7 8 9 10 11 12 13. خب 13 حالت حرف میتونم انتخاب کنم. خب دوباره برای رقم سوم نگاه 3 تا رقم دارم. رقم اول چند حالت از مجموعه B؟ 9 حالته، دوباره 9 حالت و دوباره 9 حالت. یعنی چون اینجا تکرار مجازه این تعدادش کم نمیشه، ولی اگه میگفت تکرار نداریم وقتی اینجا رو 9 انتخاب میکردم دیگه اینجا میشد 8 7، ولی خب اینجا تکرار مجازه. خب و در نهایت عدد آخرم که این عدد هست از مجموعه آ باید انتخاب بشه. مجموعه آ چند حالت داره؟ اینجا هم 9 حالت دارم. خب پس نگاه کنین عدد آخرم و اینو دیگه رقماشو جدا نکردم. چرا؟ چون خودش گفته بود از مجموعه آ. مجموعه آ دیگه رقما رو جدا نکرد، همین به صورت عدد دو رقمی بهم داده دیگه. اینو یک عدد در نظر میگیرم. خب حالا حالت ضرب دیگه، درسته؟ چون همه مراحل باید حتما با هم اتفاق بیفتن. خب یه دونه 13 دارم، اینو پس ضرب میشه وسطش. چند تا 9 دارم؟ 1 2 3 4 5 6 تا 9 دارم، پس میشه 9 به توان 6. این میشه جواب مثلا. خب گفته اگر شکل مقابل نشان دهنده جاده های بین شهری باشن به چند طریق میتونیم از آ به ای برسیم؟ خب اینجا نگاه کنیم. از آ به ای میخوام برم، یا از مسیر بالا میتونم برم که این مسیر هست، یا از مسیر پایین میتونم برم. درسته؟ پس اینجا الان یا آوردم دیگه، یعنی یا این یا این. یعنی من اگه اینو انتخاب کنم دیگه پایینی رو نمیتونم انتخاب کنم. پس اینا دو تا مرحله که هیچ ربطی به هم ندارن. پس این میشه اصل جمع. پس یا مسیر بالا یا مسیر پایین میشه اصل جمع. پس برای مسیر بالا به اضافه مسیر پایین. خب مسیر بالا حالا خودش چند تا روشه؟ مسیر بالا از آ میتونم برم به B، 2 تا حالت دارم. از B میتونم برم به E، اینجا هم 2 تا حالت دارم. پس اینجا میشه حالت ضرب دیگه، درسته؟ مثلا این مرحله اولم 2 حالت، مرحله دومم 2 حالت. حتما باید 2 تا مرحله هم انجام بدن دیگه. پس این میشه حالت ضرب. پس میشه 2 ضرب در 2. این برای مسیر بالا. به اضافه مسیر پایین چی؟ مسیر پایین از آ به C 2 حالت داره. مرحله اولش، مرحله دوم 3 حالت، مرحله سوم 1 حالت. پس میشه حاصل ضرب این حالت ها 2 ضرب در 3 ضرب در 1 که میشه 4 به اضافه 6 مساوی با 10. پس 10 راه هست که من میتونم از آ به ای برم. سوال بعدی گفته رمزی از 3 حرف تشکیل شده که هر کدام میتوانند از حروف فارسی یا حروف انگلیسی باشند. قسمت الفش گفته که اگر حروف کنار هم از یک زبان نباشن برای این رمز چند حالت وجود داره. خب رمز 3 حرفیه، گفتم مکانش رو میکشم، 3 تا مکان میکشم براش. خب نگاه کنین حالت اول مثلا این یکم بالاتر بکشم. حرف اولم فارسی اگه باشه، حرف دوم دیگه باید انگلیسی باشه دیگه، درسته؟ گفته چون حروفی که شبیه همن نمیتونن کنار هم باشن. پس حرف سوم هم دوباره میشه فارسی. یا اینکه نه اولی انگلیسی باشه، خب پس بعدی میشه فارسی، بعدی میشه دوباره انگلیسی. خب همین که یا آوردن یعنی این 2 تا حالت رو باید با هم جمع کنم. پس میگم یا این، پس اینو باید به دست بیارم، اینم به دست بیارم، با هم جمع کنم. درسته؟ خب حرف فارسی 32 تا حرف فارسی دارم، انگلیسی هم 26 تا حرف داریم. اینجا پس میشه 32 تا. بعد این کنین حروف هم مجازه دیگه. وقتی که هیچی نمیگه، مثلا میگه که تکرار مجاز هست یا نه، شما در نظر بگیرید که تکرار مجازه، چون هیچی نگفته مسئله بهمون. پس حالت اول اینا وسطش ضربه دیگه. حالت اولمون میشه 32 ضرب در 26 ضرب در 32. حالت دوم چی؟ انگلیسی 26 تا دارم، فارسی 32 تا، دوباره انگلیسی 26 تا. اینا وسطشون ضربه. چرا ضرب؟ چون حتما باید 3 حالتش همزمان اتفاق بیفته. میشه 26 ضرب در 32 ضرب در 26. خب حالا گفتیم یا این حالت یا این حالت، در نهایت با هم جمع میکنیم. پس میشه جمع این دوتا 32 ضرب در 26 ضرب در 32 به اضافه بعدی 26
ضرب در 32 ضرب در 26. این دو را باید با هم جمع کنیم. خب قسمت بعدی گفته این رمز از دو گزینه تشکیل شده، پس فقط دو تا گزینه داریم که یا هر دو گزینه عددن یا هر دو انگلیسی هن. پس اینجا دوباره یا آمده، هر وقت یا دیدین میشه جمع. خب پس اگر هر دو عدد باشن یا هر دو حرف باشن. اگه هر دو عدد باشن چند تا عدد دارم؟ از 0 تا 9. چون رمز هست 0 هم میتونم انتخاب کنم دیگه، درسته؟ پس میشه 10 تا عدد. خب پس 10 تا عدد. اینجا هم دوباره در مورد تکرار یا تکراری نبودن هیچی نگفته، من تکرار در نظر میگیرم. این هم میشه 10 حالت. خب پس حالت اول هم میشه 10 ضرب در 10. اگه حروف باشن حروف انگلیسی دیگه 26 تا، دوباره تکرار مجاز، این هم میشه 26 تا، پس میشه 26 ضرب در 26. حالا تعداد کل حالت ها جمع این دوتا میشه، چون یا گفته 10 ضرب در 10 به اضافه 26 ضرب در 26. خب و قسمت آخرش گفته این رمز از 4 گزینه تشکیل شده که 2 تا گزینه اول، پس 4 تا مکان دارن. 2 تا گزینه اولمون عددن، اینجا گفته غیر تکراری، نگاه کنین، و حروف انگلیسی هم گفته غیر تکراری. خب حالا چون دوباره رمز هست من 0 رو میتونم انتخاب کنم دیگه. مثلا این دوتا اگه عدد باشن، این دوتا هم حرف باشه، عددم 10 حالت، یه خونش 10 حالته. حالا دوباره تکراری گفته که تکراری نباشه دیگه. من یک دونه عدد رو انتخاب گذاشتم، مثلا اینجا اعدادم از 0 تا 9، 0 1 2 تا 9، پس میشه 10 تا عدد، درسته؟ خب من یکی از اینا رو میتونم انتخاب کنم، پس میشه 10 حالت. حالا اگه یکی از اینا رو انتخاب کردم دوباره نمیتونم انتخابش کنم دیگه، پس یکی از عددان کم میشه، میمونه 9 تا. خب این در مورد عددا. حالا حروف انگلیسی هم کلا 26 تا حرف دارن دیگه، درسته؟ پس یکی از خونه ها 26 حالت میتونه داشته باشه. خب حالا تکراری نباید باشه دیگه. خب وقتی که یک از حروف رو انتخاب کردن دیگه حرف بعدی رو نمیتونم انتخاب کنم دیگه، پس یه حالت هم کم میشه 25 حالت. حالا اینو باید ضرب باشه بینش. یه حالت دیگه هم ممکنه، پس این میشه 10 ضرب در 9 ضرب در 26 ضرب در 25. یه حالت دیگه هم ممکنه که عدد این طرف باشه بعد حرف اونور باشه دیگه، درسته؟ پس یا وقتی میگم یعنی جمع کنم. حالت بعدی اگه عدد اینور باشه، حرف اینور باشه. خب حروفم اینجا میشه 26، اینجا 25، دوباره عدد اینجا میشه 10 9. اعدادش همونن، فقط 2 تا حالت مختلف داریم، 26 ضرب در 25 ضرب در 10 ضرب در 9. پس این چون 2 تا حالت وجود داشت، یا اول عدد باشه بعد حرف، یا اینکه نه اول حرف باشه بعد عدد. چون برامون مشخص نکرده سمت راست یا چپ، 2 حالت مختلف رو گرفتیم. خب اگر موافقین جلسه بعد مثالی بیشتری حل کنیم که اصل جمع و اصل ضرب کامل متوجه بشین. خسته نباشین.